مخمس رسولبک احمدزاد بر غزل لایق شیرعلی در قرائت سرفراز. بر چشم و ابروی خوشت ای دلربا عاشق شدم، ای صاحب حسن رسا روی تو را عاشق شدم. با یاد تو از عقلها گشتم جدا عاشق شدم، آخر من شوریده دل با یک صدا عاشق شدم. با کمبهاییم تو را ای بی بها عاشق شدم. عارض عشق و عاشقی بی چشم نم بودم اگر، غافل ز دیدار خوش و عشقت صنم بودم اگر. همچون غزل پرداز یک اهل قلم بودم اگر، بی درد و غم بودم اگر، در عشق کم بودم اگر. اینک تو را دریافتم با دردها عاشق شدم. چون رمز عشق پاک تو در دست من گل دسته بود، گل دسته های عشق من از خاک عشقت رسته بود. جستم ره عشق تو را آن راه ها سربسته بود، قدر تو ندانسته بود ارمان من نشکسته بود. گم کردمت اندر زمین تا در سما عاشق شدم. از هجر رخسار خوشت آخر شدم آب و ادا، با یاد تو جانان من از عقل هم گشتم جدا. یارم سزد از بهر تو جان و جگر سازم فدا، گر با تو بودم ناسزا گر بی تو بودم نارسا. هم ناسزا عاشق شدم هم نارسا عاشق شدم. اندوه دل باشد مرا از عشق در دهر فنا، ای کاش با تو بودنم سازد مرا از غم جدا. تا کی ببینم چرخ دون آزار را بر من روا، تا کی خموش و بی صدا آن به که باشم در بلا. من یک بلا می خواستم با صد بلا عاشق شدم. زان که صنم عشق تو را کردم به قلب و دیده جا، بر عشق باور کردم و کردم ورا چون متکا. عشقت دلم دیوانه کرد آن عشق درد بی دوا، گه بی خودم گه بی خدا اما بدین سان مدعا. شاید خدای دل تویی من با خدا عاشق شدم.